به جلسه اول ژئومتری نود در بلندر خوش اومدید. امروز می‌خوایم با یک حرکت ساده، یک اینستنس ساده کارمون رو شروع کنیم، اصلا بفهمیم محیطش چجوری کار میکنه و از جلسات دیگه میریم تو کار این که نودا رو بهتر بشناسیم، تایپاشون رو متوجه بشیم چی به چیه، هر نودی چه کارایی میکنه و یواش یواش یه ذره با جزئیات بیشتر و فنی‌تر. این جلسه فقط میخوام راه بندازم که بدونید چی به چی و بتونید یه ذره کار کنید. خب بریم ببینیم که خروجی جلسه اولمون باید یه همچین چیزی در بیارید. یعنی آموزش میدم و شما باید یه همچین چیزی در بیارید و بسیار ساده است. یعنی مثلا این چیزی که دارید میبینید شلوغ پلوغه فقط برای اینکه جذاب بشه و الان خیلی خیلی کار ساده ایه. بریم سراغ بلندر و بلندر رو باز میکنیم، همه رو میبندیم. کارایی هم که میگم اگر بلد نیستید تشریف ببرید یوتیوب مازستا، 5 قسمت از بلندر هست اونجا، آموزش صفر شروع کار تا مدل سازی اولیه اونجا هست. خیلی راحت میتونید ببینید به کجا برسید اگر با بلندر کار نکردید و اگر هم با بلندر آشنایید که یواش یواش با هم میریم جلو. خدمتتون عرض کنم که توی تب ژئومتری نود ما میخوایم یک سری کارها رو انجام بدیم که در حالت عادی یه ذره سخته و بعضی وقتا شاید نشدنی باشه. حالا اینکه چی کار میکنیم تو بلندر ژئومتری نود با هم بیشتر آشنا میشیم. بذارید شروع بکنیم. قبل از اینکه هر توضیحی بدیم من یه سطحی رو ایجاد بکنم و بریم ببینیم که چی کار باید بکنیم. من در قسمت بلندر ژئومتری نود نیو رو میزنم، وارد محیط بلندر ژئومتری نود میشم که بهتون باید نشون بدم اصلا اینجا چی کار قراره بکنیم و چه قابلیت هایی داریم. همونطور که میبینید من زوم بکنم که بهتر دیده بشه. ما یک اینپوت داریم و یک آوتپوت. اینپوتمون چیه؟ اینپوتمون همین ژئومتری یا همین ساختاریه که انتخاب شده و خروجیمون چیه؟ چیزی که داریم میبینیم. یعنی باز دقیقا همین. این وسط ما یه سری کار انجام میدیم، یه سری نود میذاریم، یک سری توابع میذاریم، دستورات ریاضی میذاریم، یه تغییری در ورودی میدیم و اونو تبدیلش میکنیم به یک خروجی و نمایشش میدیم، رندرش میکنیم یا میدیمش برای کارهای آینده. پس کل فرایند کاری که ما داریم انجام میدیم در حقیقت همینه. خب حالا بریم ببینیم که دقیقاً باید توی بلندر ژئومتری نود چی کار بکنیم. من اول یه توضیح بدم. ما یه مشی داریم که حالا یا یه ساختاری داریم که همون داستان‌های ورتکس و سگمنت و اج و فیس و تمام این تشکیلاتو داره. من وقتی که داریم در بلندر باش کار میکنیم، من الان میخوام روی این یک چیزهایی رو تکثیر کنم چون این ساده ترینه و اگر ببینید در تمام مراحل چون خیلی جذابه نتیجه خروجیش، اصولا آموزش ها با این شروع میشه. اگه بخوایم از اول وارد یه دیتای خیلی سخت بشیم، این تایپش چیه، این خصوصیات چیه، یه ذره خسته کننده میشه. پس اول با یه چیز جذاب شروع میکنیم و بعد حالا ادامه میدیم. داستان اینه، ما هر مشی که داریم فرض بکنید شما میخواید یه حرکتی رو این انجام بدید، اینو میارید تو ذهنتون، میگید خب من نقاط این ورتکساشو در نظر میگیرم، ورتکس ها اینو تو ذهنم و میخوام روش کاری انجام بدم. برای اینکه به دستمون باز باشه بتونیم کپی های متعددی از این تو ذهنمون ایجاد بکنیم و بتونیم روش کار بکنیم، بلندر یه قابلیتی برای ما گذاشته به اسم اینستنس که تو جلسات بعد فنیشو توضیح میدم که اصلا داستان چیه. فقط دارم الان کلیات میگم که شما بدونید، ذهنتون عادت بکنه که این چی هست. اصلا ما یه سری قابلیت ها داریم در بلندر که میخوایم بگیم آقا من میخوام روی این مش کار کنم ولی نه رو خودش، میخوام یه کپی ازش تو ذهنم داشته باشم، یه اینستنسی از این بگیرم رو اون کار بکنم، به خود این کاری نداشته باشم. بیایم با اولین نودمون کار بکنیم. میدونید که اگر توی شیدرها تو اون 5 جلسه هم توضیح دادم که توی هر کاری که توی بخش شیدینگ انجام میدید، توی بخش شیدینگ بلندر توی این نودها انجام میدید، هر کاری که انجام میدید همین کارا رو توی ژئومتری نود مثل نود رنگل و اینا میتونید انجام بدید. دستتون بازه. پس من شیفت A رو میزنم که میخوام اد بکنم
اینجا شیفت ای رو میزنم و میرم تو سرچ. هر بهتون نمیخوام بگم که تو کدوم طبقه است که برید 1 ساعت بگردید. اینجا میزنیم اینستنس روی نقاط، اینستنس آن پوینت و اینو اد میکنم این وسط. عرض کردم خدمتتون که ما اینجا یه ورودیه داریم، یه خروجیه و یک سری کارها این وسط انجام میدیم روی این داستانه که ببینیم خروجمون چی میشه. خب من یه اینستنس گذاشتم و همونطور که میبینی الان در صفحه من دیگه چیزی وجود نداره. چرا؟ چون این رفت توی اون حالت فرضی، رفت اون حالت کپی که روش داریم کار میکنیم. پس این خروج ما رو تحت تاثیر قرار میده. حالا بهتون با اینا رو همه رو باید بذاریم تو جلسات بعدی. فعلا هم میخوام یه چیزی رو شروع بکنم، هی دارم سعی میکنم از کلمات درستش استفاده نکنم که خستتون نکنه، چون باید خیلی توضیح بدیم هر کدوم ما. من 4 تا نقطه داشتم. اینو میرم تو حالت ادیت مود، میبینیم که 4 تا نقطه داریم. روی هر کدوم از این نقطه ها میخواستم یه چیزی رو کپی بکنم. کار این نود همینه که تو جلسات بعد مفصل در موردش صحبت میکنیم. یک ساختاری اومد، یه مشی اومد، روی نقاطش این اینستنس میخوایم بگیریم، روی نقاطش یعنی یه سری تکثیر بکنیم روی اون نقاط. چیو میام اینجا همون ساختاری که اونجا دارم و مثلا میزنم کیوب، همون مکعبیو که در صحنه داریم و میام به گزینه اینستنسش بهش. الان چه اتفاقی افتاده؟ بیا این ساختاره رو بفهمیم مثلا چی شد. یه ورودیه داریم اینجا که این شکلیه که در این صفحه وجود داشت. اومدیم گفتیم بیا روی نقاطش، روی ورتکساش یه چیزی رو اینستنس کن، یه چیزی رو تکثیر کن که اون چیه؟ این مشه است. اینه. حالا این هر چیزی میتونه باشه. میتونه یه هواپیما باشه، میتونه یه دایره باشه، میتونه یه منحنی، یه کرو باشه، هر چیزی میتونه باشه. یک چیزی رو بیا اینجا رو این بگیر. حالا من میتونم برم یه مدل بسیار پیچیده بسازم و اون مدل رو بیارم به این بدم، یا نه مثلا الان یه مکعب بدم، یه دایره بدم، یه خط بدم، یه هر چیزی که میتونم بدم و اون میاد اینها رو خروجی میده. قرار شد اینجا هر چیزی که خروجی شده ما اینجا ببینیم دیگه. توی صفحه اصلیمون داریم خروجی میبینیم. اما اگر از حالت ادیت مود در بیام، خود اون مدل اولیه، خود اون مدل اینپوت رو دیگه نمیبینم. چرا؟ من الان فقط خروجی که دارم، اجازه بدید اینو پاک کنم. من الان خروجی که دارم فقط از این اینستنس اومده. چی کار کنم که خود مش اولی هم ببینم؟ نودهای بسیار زیادی هست توی بلندر که یکیش این نودی که الان بهتون میگم، نود جوین جیومتری. نود اینو میذارم اینجا، میگم این الان میتونم اینجا چند تا چیز رو، چند تا مش رو، یا چند تا ورودیه رو، یا چند تا ساختار رو، هر چی میخواید اسم بذارید. حالا بعدا قشنگ در موردش صحبت میکنیم. با هم جوین کنم، به هم متصل کنم و بفرستم تو خروجی. یعنی چی؟ یعنی میگم آقا ورودی اولیه‌مو بیار اضافه کن. الان اینجا هم این اینستنس رو دارم، یعنی هم اینو دارم، این 4 تا رو دارم، و هم ورودی یا همون مش اولیه‌مو جوتاشو با هم دادم بره تو خروجی. اگر الان اینو بیام قطع کنم، فقط مش ورودی‌مو دارم. اینجا 1000 تا چیز بذاری هیچ تأثیری اینجا نداره. چرا؟ چون تو مسیر نیست. ببینید داستان چیه؟ ما یک مسیری داریم که میره به خروجی، یک سری رشته داریم، یک سری نودل داریم که میره به خروجی. اگر چیزی در این مسیر اضافه شده باشه بهش، در خروجی تأثیر داره. اگر شما مثل این قسمت 100 تا چیز اضافه بکنید، 100 تا نود، 1000 تا محاسبه داشته باشید، ولی به خروجیمون، به اون مسیر اصلیمون وصل نباشه، اینا هیچ تأثیری نداره. خب پس الان این نوده هیچ تأثیری نداره. من هر کاریشم بکنم اصلا هیچ اتفاقی اینجا نمیفته. من میام این اینستنسم، خروجی این اینستنسمو میارم اینجا، ببخشید،
خروجی این اینستنس رو میارم اینجا و الان هر دوتا رو با هم دارم. چه تغییراتی میتونیم بدیم؟ خب این به چه دردمون میخوره اصلا چی کاری؟ میام بعد توی این مکعبایی که گذاشتم اینجا میگم یه ذره سایزشون رو کم کن. مثلا بخوایم اینجوریش بکنیم، مستطیلی کننش، یه ستون باشه. اجازه بدید این خوبه. خب این ساختاری که الان اینجا گذاشتم خوب نگاه کنید. این شد یه مودیفایر دیگه، تو قسمت مودیفایر هاست دیگه. میام اینجا توی صفحه اصلی یه دونه مثلا مخروط اضافه میکنم. برمیگردم اینجا، اسم این جیومتری که ساخته بودم و اسمشو میذارم DFM01. خب میام روی مخروط میگم به تو میخوام یه ویرایشگری از سری جیومتری نود بدم که اسمش هست DFM01، یعنی همینی که ساختم میخوام به این بدم. چه اتفاقی افتاد؟ میریم توی ساختار، یه ورتکس بالا داریم. من اینو اجازه بدید قطع کنم که ببینیم چیه. یه ورتکس بالا دارم و یه سری هم پایین دیگه. این میاد طبق این دستوری که در این جیومتری نود داریم، طبق چیزی که اینجا هست، به ازای هر کدوم از این ورتکس ها برای من یه دونه مکعب میذاره. درست شد؟ تعداد ورتکس های این 4 تا بود، هر یه دونه‌ش یکی گذاشت. اینجا یه دونه دیگه. میام یه دونه کره میذارم. خب بریم رو کره‌مو. تعداد ورتکساش مشخصه دیگه. میام باز میگم ژئومتری نود، به ازای هر کدوم یه دونه گذاشت. حالا اگر من اینو بیام کوچیکش بکنم اینجا بهتر مشخص میشه که این چجوری عمل کرده به ازای هر کدوم از اینا. درست شد؟ به ازای هر کدوم از اینا. حالا من اینو جاشو میتونم تعیین کنم، تعدادشو، سایزا رو به صورت رندوم بدم، هر جوری که دلم بخواد، که الان همین کارو میخوایم انجام بدیم ببینید چقدر جذاب میشه. پس ببینید من یک چیز ساده درست کردم ولی نتیجه‌ای که داره روی مشم میده چیز پیچیده‌ای به نظر میاد، در صورتی که من فقط الان یه اسکتر کردم. نکته اول، زمانی که شما یک مش دارید، این مش هر تغییری که میخواد بکنه، آقا من میام اینجا میگم این ویرایشگر روی نشون نده، این ویرایشگر روش نشون نده فعلا، ولی سر جاشه. میخوام اینجا اصلا این تغییراتی بدم، آقا اینو میکشم. بذارید با ارتوگونال برم که قشنگ‌تر بشه. اینا رو همه تو قسمت قبلی توضیح دادیم، ما تو 5 قسمت آموزش اولیه. اینو اینجوری بکنم، این پشتش هم اینجوری بگیرم میکشم بیرون. خب این میشه. من هر تغییری هم روش بدم باز این سر ساختار خودش میمونه، یعنی این دست خودمونه. خب حالا ای کاش من میتونستم این تنظیمات این مستطیلا رو، سایز و ایناشو یه جوری خودم سایزشو دستی میتونستم عوض کنم به ازای هر کدوم از اینایی که دارن. نیام اینجا هی بگم آقا اینو بزرگ کوچیک کن همه با هم بشه. هر وقت دلم خواست و ازای هر مدلم اینو جدا در نظر میگرفتم. خیلی خوب میشد دیگه. خب ما یه ورودیه داریم. اگر بیام این سایز این مکعبا رو بکشم تو ورودیه، چه اتفاقی میفته؟ همونطور که میبینید توی قسمت مودیفایرمون این 3 تا گزینه X, Y و Z اینجا اضافه شد. خب چه تأثیری داره؟ من میام روی مدل اولم میگم پس من اینو میتونم اینجا تغییرات رو بدم. پس اگر من یک ورودی رو بکشم، یک دیتایی و یک پارامتری رو، حالا هر چی بخواد باشه، در مورد اینکه اینا چرا رنگاش با هم فرق میکنه، چرا این دایره است، این یکی مستطیل، این یکی لوزیه، همه اینا با هم صحبت میکنیم. یک متغیر، یک ولیو یا یک ارزش رو بکشم تو ورودی، توی قسمت مودیفایر هم ظاهر میشه
و من میتونم این رو جداگونه برای هر کسی تغییر بدم بر اساس نیازی که دارم. اینو براش اینجوری میکنم، برای یکی میخوام یه چیز کوچولوتر باشه و برای یکی هم دست خودم باز هر جور که دلم بخواد. پس شما میتونید یک سری ورودی ها رو، یک سری ارزش ها رو، یه سری متغیر ها رو ازش در ورودیتون استفاده بکنید و این ورودی رو در هر جا که دلتون خواست کپی بکنید. حالا نگاه کنید، یه چیز جالب بهتون نشون بدم، اینکه اصلا این محدودیتی وجود نداره براش. بیارم اصلا پاکش کنید دیگه، اینجا در اون بیارم اینجا، بیارمش بالا. خب یه چند تا ساب دیواید بهش میدم. این یه پارچه است، اینم سطحی که بهش برخورد میکنه. اینا رو همه رو باز توی جلسات قبل بوده. من اینو پلی کنم، این پارچه رو بندازم روش. خب همین، ما همینو میخوایم. الان یه پارچه درست کردیم که افتاد روی این سطح. من میتونم بیام توی ویرایشگر بهش بگم که یه دونه ژئومتری نود بهت میدم که اینا باز همون دی اف ام است. الان همون اتفاق داره اینجا روی این پارچه میفته و من اینجا پاس کنم، بریم جلو ببینیم چیه. ببینی این هموناییه که براش گذاشتیم. یعنی من اگه بیام اینجا اینو ساختارش یه ذره کوچولوتر بکنم، این پارچه من با همین ساختار داره روی این میفته. ببینید چقدر جالب شد. یعنی شاید در لحظه اول یه همچین شکلی ببینیم سخت باشه درکش برامون، ولی میبینید که با 4 تا کلیک اصلا درست شد. خب نکته، بریم توی بخش ژئومتری نودمون. اینو فعلا میگیم نشونش نده، باش کار داریم فعلا. بریم اینجا، این یکی هم نه نشون بده نه رندر کنه، هیچ فعلی باشه. خب بیایم توی ژئومتری نودمون و میخوایم یه سری کار جدید انجام بدیم. آقا یه داستانی، من گفتم اینستنس میای از یک ژئومتری، از یه ساختاری روی این نودو دارم انحصاری میگم، چون ما اینستنس روی سطح داریم و چیزایی دیگه، میاد به ازای هر کدوم از نقاطش یه چیزی رو روش قرار اینستنس میگیره. میتونم برای این کیوبم هم همینو بگم، برای این ورودی که دارم خودش رو اینستنس میکنم دوباره اینستنس بگیرم. بیایم چک کنیم. یه دوپلیکیت از این میگیریم، شیفت و دی میذاریم اینجا. این اینستنس الان اول چرا پرید؟ چون چیزی رو که گفته بودم بیا اینستنس بگیر روی اون پلن اولا، الان خودش چیزی وجود نداره. خود اینستنس هم باید یه چیزی بهش بدم دیگه. بیام اینجا بگم من یه دونه مثلا UV اسفیر میذارم، یه دونه کره میذارم، اینو میدم به این اینستنس. خب اول بیایم ببینیم مثلا چی کار باید بکنیم. بذارید من قبل از این که هر کاری بکنم اینو اینستنس دومی که جدید گذاشتم بدم به خروجی، اصلا اون بقیه کارو ول میکنیم. عرض کردم الان دیگه این دوتا هیچ تأثیری اصلا در کار ما ندارن. ببرمشون بالا، شما ببینید ما الان خروجیمون چیه. ما یه مکعب داریم و یه نکته، وقتی که من اینجا از این ژئومتریم هیچ استفاده ای نمی کنم، اصلا چیزی که در خروجی میره میشه این کیوب، این میشه این نود. آقا این نود رو میکشم اینجا. الان من یه دونه مکعب گذاشتم دادمش به خروجی. شما اگر یه هواپیما ساخته باشید بیایید توی ژئومتری نود، از این نود ورودی که اون هواپیما هست، چیزی که داریم سلکت کردیم، استفاده نکنید، اصلا اون دیگه داخل نیست توی کار، اصلا اون دیگه نمیاد جزء فرآیند نودامون. خب حالا من گفتم آقا یه مکعب زدم گذاشتمش اینجا، خروجی مستقیم دادم. گفتم بیا به ازای هر کدوم از نقاط این یه اینستنسی بگیر، پس بیام اینستنس رو میدم به خروجی. دایره رو، این کره رو یه ذره شعاعش رو کم کنم که متوجه بشیم چی به چی شد. خب من اینجا یه مکعب داشتم دادمش به خروجی.
بهش گفتم این اینستنس بگیر به ازای هر کدوم از ورتکساش یه دونه کره بذار. ببینید روند کار دوباره با هم بریم که من تاکید میکنم چون جلسه اوله، از این به بعد دیگه اصلا اینجوری با هم صحبت نمیکنیم، تون میچینیم بره. یه مکعب رفت تو نود اینستنس نود، چی شد؟ آقا میگم به ازای هر کدوم از پوینتاش ورتکساش یه چیزی بذار. چیزه چی بود؟ کره گذاشتم و اینو بده به خروجی. نکته ما چی بود؟ الان هیچ کدوم از این دستورات کار نمیکنن. این نیست، این نود بی تأثیره. پس ورودی ما که اون سطح پلن اولیه‌مون بود اصلا کار نمیکنه دیگه. الان اصلا فرایندش الان برامون مهم نیست. پس ما میتونیم یه چیزی داشته باشیم بیایم مثلا یه نود دیگه ببریم جلو، اصلا ربطی به اون نداشته باشه. خب بریم جلوتر ببینیم چی کار باید بکنیم. پس من الان به ازای هر کدوم از ورتکس های این کیوبم یا این ورودی این جیومتری جدیدم یه چند تا به ازای هر ورتکسش یه دونه کره گذاشتم. خب حالا بیاین یه کار جدید بکنیم. یادتونه ما یه سطح داشتیم که خودش 4 تا ورتکس داشت که الان اینا اصلا دیگه هیچ کاری انجام نمیده. اصلا ما چون روند رو عوض کردیم، جریان نودها رو از یه جای دیگه بردیم. گفتیم اینجا بیا به ازای هر کدومش یه اینستنس بگیر دیگه. خب بیا من میگم آقا اینو پاک میکنم، اینو بچا با کنترل البته اینا رو باید برید اون 5 جلسه رو ببینید، نمیشه من همه رو برگردم عقب. کنترل رو بگیرید با کلیک راست بکشید نودها رو میبره براتون کات میکنه. حالا در مورد اینکه چجوری سریعتر کار کنیم شورتکیاش بعدا صحبت میکنیم. خب میگم آقا من اومدم یه ورودیه داشتم، به ازای هر پوینت این ورودیه یه سری ورودی جدید دادم بهش که خودش مکعبیه که به ازای هر نقطهش یه کره است. حالا میام این اینستنس رو که وصلش کردم به این این پیک تصم خورد اینجا پیک اضافه است، میام اینجا خروجیشو نشون میدم. این بیاد بره تو خروجی. حالا چه اتفاقی افتاد؟ چرا اینقدر زیاد شد اینا؟ بیایید با هم یه مروری بکنیم ببینیم چیکار کردیم. من اینو بیارم اینجا یه ذره اینا رو اجازه بدید. یک گزینه الاین داریم که الان نمیخوایم باش کار کنیم، بهتون میگم چرا. اینم ساختار ما. از اول ما یه سطح داشتیم 4 تا ورتکس داشت. گفتیم بیا به ازای هر کدوم از اینا یه مکعب در نظر بگیر. به ازای هر ورتکس مکعب بیا یه کره در نظر بگیر. ببینید اینجا رو باید تقسیم بندی کنیم. این یه دونه است، این یه دونه است. به ازای هر کدوم از نقاط مکعب یه دونه کره. میایم اینجا اینو بکشم بالا، ببخشید اینو بکشم بالا، اینا رو اینجوری کنم که بهتر درکش بهتر بشه. خب این به ازای هر کدوم از ورتکس های این مکعب یه کره گذاشتیم. به ازای ورتکس های ورودی همون که یه دونه سطح بوده اومدیم چی گذاشتیم؟ به ازای هر یه ورتکسش یه مکعبی گذاشتیم که این مکعب خودش یه دونه به ازای هر ورتکسش یه کره بوده. من یکی از این ورتکس ها رو برای اینکه درکمون بهتر بشه میکشم اینور. هر ورتکسی خودش یه مکعبیه که توی مکعبه با به ازای هر کدومش یه اسفیره. ببخشید هی دارم تاکید میکنم، دوستانی که الان داستانو متوجه شدن کلافه نشن، چون باید بخوام بگم که اصلا فقط قلقش دستتون بیاد چه اتفاقی داره میفته. این یکی هم بیارم اینجا، این یکی هم بیارم اینجا، اصلا کاملا متوجه بشیم چی شد. خب درست شد. حالا من اون مکعبه رو اگر سایز مکعب ببخشید اجازه بدید اینا رو پاک کنم، هی دارم اینو میکشم. سایز مکعبه رو آوردم اینجا دیگه، نگاه کنید. ما گفتیم سایز مکعبه رو میتونستیم تغییر بدیم دیگه. اینا این سایزه. سایزه رو اگر جابجا بکنم، حالا ما تا اینجا تونستیم که این بخش رو ترکیبش رو انجام بدیم.
بیایم ساختار کره‌مونم یه ذره کوچولوتر کنیم و بریم سراغ اون شکلایی که ساخته بودیم، ببینیم این شکلا توی کار وقتی داریم یه چیز پیچیده رو میبینیم چه اتفاقی براشون میفته. بیایم بچه‌ها برای اینکه نخواد هر بار این کره رو سایزش رو عوض کنیم، رادیوس کره‌مون رو رادیوسش رو بندازیم توی ورودی. پس این رادیوس کره هست. من میام این پارچه ها رو انتخاب میکنم، پارچه‌ای که ساخته بودیم و شعاعش رو کم میکنم، کمتر، یه ذره کمتر، انقدر خوبه. خب اینم اینجا و بریم پلی کنیم ببینیم چی شد. بذارید اون کره زیر رو نشون ندی. خب من اینجا یه ذره اینا رو زیاد کنم، نگاه کنید چه اتفاقی جالبی. ببینید چه چیز عجیب و غریبی درست کردیم. شاید تو ذهنمون بیاد اینو اصلا چجوری باید مدل میکردیم که یه همچین اتفاقی بیفته. خب شما میتونید برای اینکه این جذاب شه اصلا اینو نشون ندید، این خود سطح اولیتونو، فقط یه سری دایره باشه. چیکارش کنم جذاب تر بشه؟ ای کاش میتونستم من تعداد اینا رو بیشتر میکردم. خب تعداد چجوری باید بیشتر کنیم در بلندر؟ ما یه دستوری داریم اسم ساب دیواید، خدا کنه نودش هم باشه، میگردیم ساب دیواید. ساب دیواید مش داریم. خب من اگه این ساب دیواید مشو کجا باید بذارم که این تقریبا میذارمش قبل از این اینستنسی که داره میگیره؟ کاش که میتونستم لولش هم دست خودم باشه، خودم تعیین کنم. پس لولم میندازم توی ورودیم. خب اجازه بدید بعد لود بکنه اینو. تعداد مشامون زیاد شد. ببخشید داشتم مثلا رو اون یکی کار میکردم. اینو میکنم 2، اینو میکنم مثلا 2.02 ریزتر بشه. برم جلو. خب اینو ببینید، این سطحیه که ما درست کردیم و داره انیمیشن یعنی اون شبیه سازی که داشتیم روی اون پارچه روی این داشتیم. پس نکته چیه؟ من هر چیزی که داشته باشم میتونم این جیومتری نود مثل یه دونه مودیفایر بهش نسبت بدم. دستمون خیلی بازه، یعنی چیزی که دارید میبینید وحشتناک پیچیده میشه با وجودی که خیلی ساده است. یعنی واقعا شاید تا قبل از این من یه همچین چیزی رو جلوم یکی میذاش باید فکر میکردم خدا یعنی چجوری ساخته که تازه قابلیت ویرایش داشته باشه. قابلیت ویرایش یعنی چی؟ بیاید نگاه کنید الان چی کارش میکنیم. اول من اینو بزنم روی 1 که خیلی کند نشه بتونم توضیح بدم و شعاعش هم یه ذره زیاد میکنم. اینجوری میخوام یه کار جالب انجام بدم، یه سر پروبازی دراریم. حالا که میشه هی نود اضافه کرد، بیایم به این کره هم یه اینستنس دیگه بدیم. دستمون که بازه، پولی هم که بابتش نمیدیم. خب اینجا من اجازه بدین اینو پاک کنم، اینجا الان خیلی کن میشه، تعداد ساب دیوایدش خیلی زیاده. بریم فقط یه همین ساختار اولیه خوده. خب میدونی که وقتی که من اینو گوشم میوتش که بخوام بکنم و نیاد تو کار، امو که بزنم همون ساختار اولیه‌مون داریم. اینم لولش رو کم کنم، به ازای هر نقطه 4 تا داشتیم. تا اینجا که توضیحاتمون کامل بود. یه اینستنس دیگه میذاریم اینجا. نکته چرا من این اینستنس رو که میذارم دوباره صحنه من اینجا هیچی نشون نمیده؟ چون فرایندی که داره از اینجا شروع میشه که یه چیزی رو بیاد روی اون سطح نشون بده اینجا قاطی شد دیگه. اینجا اینستنس الان ساختاری نیست، توی اینستنس باید یه چیزی رو بهش اد کنم. میخوام یه چیز جدید بزنم، یه کرو بذارم، یه منحنی اد کنم، مثلا بذاریم یه سیرکل بذارم که بهتر. سیرکل کرو بیا برو تو این اینستنس.
و عذرخواهی میکنم اگر این تاکید منه، دفعه اوله که داریم با هم اینو مرور میکنیم و باید اینو ببینیم. از اول دوباره شروع کنیم با هم بریم جلو. من اینو بزنم. خب یه ورودیه داشتیم که یه دونه سطح، اینو دادیم به خروجیمون. ببینید یه دونه مستقیم اومده رفته توی جوین جیومتری، از اونجا رفته به خروجی. پس ما حتما طبق این ساختار ورودیه‌مون رو تو خروجی میبینیم. بریم ببینیم درسته؟ بله، این ورودیه‌مونه. چیزی که اینپوت شده یه دونه سطحی بود که من نقاطشو آوردم بالا. پس طبق این ساختار دارم اینو میبینم. بیام تو نود بعدی. از ورودیه اومده رفته تو ساب دیواید مش. خب ساب دیواید که یعنی تعداد مشمون رو ساب دیواید کردیم که هیچی، من کاری به این ندارم. بیایم برای اینکه سبک‌تر شه قضیه، اینو اصلا میوتش میکنیم، فعلا از دور خارجش میکنم. اگه نگاه کنید این زیر اومده خط رو رد کرد، یعنی فعلا اینو اصلا دخیل نمیکنه تو کار، هیچ تأثیری نداره. گفتیم ورودیه‌مونو میایم ببینید بیایم چیکار کردیم، دونه دونه با هم بریم جلو. ورودیه‌مونو اومدیم رفتیم توی یه دونه اینستنسی که رفته تو خروجی، پس قطعا اینو ما میبینیم. اینستنس چیه؟ به ازای هر نقطه ای از ورودیه، اینستنس اون پوینت دیگه، پاک کنم از اینجا، به ازای هر نقطه از ورودیه یه چیزی رو داره نمایش میده که خود این یه چیزه یه مکعبیه که روش یه چیزیه که دوباره کره‌ایه که روش یه چیزیه. یعنی نگاه کنید زیر گروه داریم میریم جلو. پس ما بریم تو مدل بهتون نشون بدم. ما یه سطحی داشتیم که به ازای هر نقطهش یه مکعبی در نظر گرفتیم، به ازای هر نقطه از مکعبه یه کره‌ای در نظر گرفتیم که به ازای هر ورتکس اون کره یه دایره یه داریم میذاریم. ببینید دایره چیه قضیه؟ بریم جلو ببینیم چیه این قضیه دایره. اینجا رو ببینید، این دایره هست. ببینید چقدر اون کره چقدر چیز داشت، سگمنت داشت. من رینگاشو کم کنم، بکنم مثلا 4 تا، اینم بکنمش 8 تا و اینو میوتش میکنیم فعلا برای اینکه بفهمیم کره چه شکلیه. میوتش بکنیم. آقا این کره است. خب این کره‌ای که داشتیم درسته؟ گفتم بیا به ازای هر نقطه از این، هر ورتکسی از این کره یه دونه دایره بنداز، یه دونه منحنی دایره. این دایره ها رو نگاه کنی، این که سگمنت دایره هامونه، اینم شعاع دایره هامونه. ببینید این خودش کره هست. حالا چرا خود کره دیگه از دیده نمیشه؟ چون ما دیگه الان مفهومی به اسم کره رو دیگه نداریم. چرا؟ به جای کره داریم یه اینستنسی از نقاطش رو نشون میدیم، یک نمونه، یک تکثیری از نقاطش که رو هر نقطهش یه دونه منحنیه. پس اگر بخوایم خود کره رو هم نشون بدیم چی کار بکنیم؟ حالا اینم یه داستان کاره که من چطوری اینو بیارم تو ژئومتری نشونش بدم. یعنی اینستنس و اینستنس و اینستنس رو چی کار باید بکنم؟ میام یه تستی میکنیم. من چطوری میتونستم هم خود اینستنس رو ببینم و هم خود اون مدل رو؟ ما که این کار کردیم یه بار، هم مدل رو دیدیم هم اومدیم اینستنسش رو دیدیم با جوین ژئومتری. یعنی من جوین ژئومتری اینجا بذارم میتونم علاوه بر این که دارم این اینستنس ها رو میبینم خود مدلم ببینم. بیایم تست کنیم. جوین ژئومتری میام میذارمش سر راه خروج اینستنسه. چی رو باید بهش بگم تو هم ببینی؟ این دوتا رو با هم نشون بده. پس من الان هم دایره کره رو میبینم، هم سیرکلایی که انداختم دورش اون دایره ها رو میبینم، هم میام اینجا یه اینستنس دارم به ازای هر نقطه یه مکعب بوده. مکعب رو چجوری ببینم؟ دقیقاً از همین راه. پس اینم میارم اینورتر، از این یه داپلیکیت میگیرم اینجا میذارم و میگم مکعبم نشون بده. پس مکعبا رو دارم میبینم الان، هم مکعبا دارم میبینم هم اینستنس هاشو میبینم که به ازای هر مکعب یه دایره است، یه کره است، به ازای هر ورتکس این کره یه سیرکله. این شد الان طرح ما. خب بیا یه ذره پیچیده ترش بکنیم.
بیایم اینو بچرخونیمش. ای کاش میشد اینا رو رندوم کرد که جذاب بشه. چرا نشه؟ سرچ میکنیم رندوم ببینیم چی داره. رندوم یه رندوم ولیو داره. چی جاله؟ بین 0 و 1 ارزش اینو میدم به روتیشن. نکته چیه؟ اینا رو تو جلسات بعد با هم مرور میکنیم. وقتی که شما دارید اینا رو قاطی میکنید، اگر دقت بکنید وقتی که من اینا رو قطع میکنم خوب نگاه کنید تا متوجه شید که اینا تو جلسه بعد در موردش صحبت میکنیم. وقتی که من دارم اینا زیاد میکنم تمام اون دایره ها با هم داره یک جا تغییر میکنه. نگاه کنید. ولی وقتی که من رندوم رو وصل کردم هر دایره یه دونه برای خودش گرفت. چرا؟ حتی سیدایی که عوض میکنی اینا هر کدوم یه شکل شدن. اینا رو تو جلسه تا بعد با هم مرور میکنیم که اینا برمیگرده به این. نگاه کنید این چه شکلیه؟ این چه شکلیه؟ چه رنگیه؟ این چرا دایره است؟ اینا چرا خاکستریه؟ ما همه اینا رو باید تو جلسات بعد ببینیم اصلا این چیه داستان. فعلا من میخواستم یعنی چند تا دستور شد بچه‌ها، چند تا نود شد. اینا که هیچ، اینا که نود نیست، اینا جیومتری. یه دایره گذاشتم، یه چیز، یه دستور اینستنس و یه دستور جوین. با این دوتا تونستیم یه همچین شکلی درست کنیم. شکل عجیب و غریب پیچیده‌ای هم هست. خب برم بچه اون سطح همو بیارم، چون بچه ببینید به ازای هر ورتکس میاد، هر یه دونه رو میاد این کارو میکنه، بسیار بسیار سنگین شد. ببینید به ازای هر یه نقطه یه مکعبه که به ازای هر نقطه اون مکعبه کره است، به ازای هر کدوم از ورتکس های کره ها یه عالمه سیرکله. ببینید چقدر زیاد شد. من برم تو حالت وای فرمود تا متوجه بشید این اصلا چقدر عظیمه. خیلی الان زیاده این. اینجا ببینید اصلا دیگه اینقدر اینا حجمش زیاد شده که دیگه دیده نمیشه. خب یه سطح ساده تر بذاریم چون این دیگه خب اذیتمون داره میکنه. یه دونه چی بذاریم؟ بذارید همون یه سطح بذاریم، بزرگش کنیم و یه ساب دیواید بهش بدیم، حالا یکی دیگه، و بیایم تو مودیفایر بهش بگیم که جیومتری نود DFM1 رو بهش بدیم. شعاع‌ها رو که میتونستیم کم کنیم، لولمون که اینجا بود، و حالا یه چیز دیگه هم باید اضافه کنیم. ببخشید من اینو میارم اینجا که راحت‌تر ببینیم. به ورودیمون میتونیم چی بدیم؟ شعاع اون دایره ها رو هم بدیم. شعاع دایره هامون هم کم میکنیم. درست شد؟ اینم شد سطح من. حالا میام اینجا میگم این کره هامو میخوام یه ذره سگمنتاشو ببرم بالاتر. و عالی شد. خب حالا ببینید چه تغییراتی میدیم اینجا. ما یه مکعبی داشتیم که این مکعبه به ازای هر کدومش اینجا یه دونه چیز داده بود دیگه. چرا بخوام مکعب باشه اصلا؟ بیای اینم یه دونه کره باشه. میشه اینو میدم به این. میشه اینم. حالا بعدا بهتون توی جلسات بعد یاد بدم چه جوری ریپلیس کنید اینا رو. و شعاع اینو بدیم به خروجی، به ورودیمون که بتونیم کره های دوم هم چیز کنیم. من این کره رو بیارم پایین ببینیم چه اتفاقی افتاد. ببینید بچه‌ها اینجا به ازای هر ورتکس از این سطح یه کره داریم این دفعه، دیگه مکعب نداریم، که خود کره رو هر ورتکسش یه کره است. خب حالا اگر من بیام این کره رو کره بندازم دیگه تمومه، میشه آموزش درس
اولمون که باید این خروجی اولیه رو بگیریم. چیکار کردیم؟ خیلی ساده من به شما نشون بدم که برای درس اول چیکار کردم. اینجا یه میوت بکنم، اینجا رو میوت بکنم. ما یه کره داشتیم، رو هر سطح کرهش یه کره دیگه انداختیم و برای هر کدوم از این کره ها دایره گذاشتیم و رندوم کردیم. تموم شد. آموزشی هم که ویدئویی که گذاشته بودیم چیه؟ من 2 تا کپی کردم. همین این شلوغ بازی که اینجا میبینی فقط برای اینکه جذابتر بشه. یعنی اومدم چیکار کردم؟ از این کارامون یه داپلیکیت گرفتم و بزرگش کردم. میتونم یه روتیت هم بهش بدم. الان این کره تو اون کره است، اون یکی داره یه جور دیگه میچرخه، اینم داره یه جور دیگه میچرخه. هر کدوم یه انیمیشنی دارن. خیلی راحت این 2 تا کره داخل هم یه طرح پیچیده عجیب و غریبی میشه که زاویه دوربین شما میتونه همین طرح رو خیلی پیچیده تر بازم بکنه. ویدئویی که خروجی که باید بگیرید خیلی راحت میتونه همچین چیزی باشه، یا خودتون بیایید هر کاری که احساس میکنید جذاب تره رو پیاده سازی کنید و در جلسه بعدی دیگه با عناوین درست، اسمهای درست، دیگه نمیگم این و اون، دیگه باید مشخصات فنی رو بدونید و با ورودی‌ها و تایپ‌های مختلف آشنا بشید. موفق و پیروز باشید.